انترپولیشن خطی. خود انترپولیشن خطی چی هست؟ دریافت مانتیس یک عدد با استفاده از مانتیس دو عدد دیگر به نام انترپولیشن خطی یاد میکنند. در قسمت انترپولیشن خطی ما مانتیس یک عددی که در جدول موجود نیست به کمک مانتیس دو عدد دیگه که نزدیک به یک عدد مورد نظر ما و در جدول موجوده دریافت میکنید. چه رسم عمل میکنید؟ مثلا با یک مثال موضوع به شما توضیح میدم. مثلا لاگ 1.234 را به دست آورید. نکنید 1.234 از 1.24 کمتره ولی از 1.23 بیشتره. ما همین کسر اشار چه قسم مقایسه میکردیم؟ قسمت 3 اینا برابر 2 بازم برابر 4 3 خویی بیشتره. باز اینا که مقایسه کنیم برابر از این میشه 0 بگین از این چند 4 پس این بیشتره. مانتیس 1.24 ما چون جدول مثلا دست ما شاید باشه جدول 3 رقمی باشه و یک عدد 4 رقمی حالا مد نظر بگیرید. البته در قسمت اشعار شما دیگه صرف نظر اشعار در نظر نگیرید. خب چه کار میکنیم؟ این دو مانتیس میریم از جدول پیدا میکنیم. روش پیدا کردن مانتیس رو هم به شما گفته بودم. گفتم رقم اوله برای از چی بگیرید؟ برای از سطر بگیرید. دو رقمی که باقی میمونه برای از کجا بگیرید؟ برای از ستون بگیرید و علامه اشعار هم در نظر نگیرید. چرا؟ چون به شما گفتم که 1.24 با 124 اینا مانتیس های مساوی دارن، پس اشعار در نظر نگیرید اصلا در این قسمت. حالا مانتیس 1.24 ما از جدول پیدا کردیم، نوشته کردیم، اعداد نوشته میکنیم، مانتیس ها نوشته میکنیم. مانتیس پیدا کردیم 0.0934 مانتیس از این ما میخوایم پیدا کنیم ولی حالا نمیفهمیم ایکس میگیریم. مانتیس 123 هم 1.23 یا 123 فرقی نمیکنه چون گفتیم که برای شما خب میتونیم جای 1.23 میگیم. پیدا کردیم از جدول میشده. فرق از اینا پیدا میکنه. فرق یعنی از یه عدد کم میکنه. خب ما اگر از 1.24 1.23 کم کنیم 0.01 به دست میاد. چه قسم؟ از 4 که 0 کم کنیم 1، از 2 که 2 کم کنیم 0 به اشعار رسیدیم. خود اشعار از 1 هم که 1 کم کنیم 0. باز فرقی دو عدد پیدا میکنیم و مخرج نوشته میکنیم. فرقی دو عدد پیدا کردیم به صورت، فرقی دو عدد پیدا میکنیم به مخرج مساوی قرار بدیم. فرقی دو مانتیس پیدا میکنیم به صورت، فرقی دو مانتیس پیدا میکنیم به مخرج بنویسیم. فرق یعنی از این یک رقم میکنیم. یک تناسب ساده شد طرفین و ستین میکنیم. اینجا میشه که یک صفر اضافه کنیم تا خانه اشعار برابر شه. خانه اشعار از این هم 3 از این هم 3 صرف نظر از اشعار که صرف نظر کنیم 10 و 4 مثالی خودی. حالا این قسمت برای سادگی برای از اینکه ساده‌تر کار کنیم صورت و مخرج یک کسر ضرب 10000 میکنیم. صورت و مخرج یک کسر اگر ما ضرب عین عدد بکنیم در کسر تغییر وارد نمیشه. وقتی ضرب 10000 کنیم 10 با معذرت 4 صفر 10000 با 4 خانه اشعار تمام میشه 35. این قسمت هم میشه 10000x با 4 صفر 4 خانه اشعار خلاص میشه. طرف این وسط میکنیم از اینجا قیمت x پیدا میکنیم. معادلات نمایی. معادلات نمایی عبارت از معادلاتی هستند که مجهول در نما یا در توان قرار داشته باشند. نکنید در این معادله 2 به توان x یا 2 به نمای x، x به نما یا به توان قرار داره. برای حل معادلات نمایی یا ما در ابتدای سوال از لوگاریتم استفاده میکنیم یا در انتهای سوال از لوگاریتم استفاده میکنیم یا در بعض معادلات نمایی از لوگاریتم استفاده نمیکنیم، نیازی نیست به خاطر محاسبه ساده تر. ولی در بعضی از سوالات ما جبران مجبوریم که از لوگاریتم برای دریافت قیمت مجهول استفاده کنیم. مثلا در این سوال 2 به توان x برابر به 32 به لوگاریتم تبدیل کنیم. در مرحله اول باید به لوگاریتم تبدیل کنیم. پس میشه لاگ چند؟ لاگ حاصل 32 به قاعده 2 مساوی شده به x. به جای همین 32 که تجزیه کنیم میشه بنویسیم 2 به توان 5 به قاعده 2 مساوی میشه به x. توان میه ضریب قرار میگیره 5 لاگ 2 به قاعده 2 مساوی شده به چی؟ به x. الان لاگ 2 به قاعده 2 لوگاریتم عدد به قاعده خود بیاد میشه 5 1 و 5. پس قیمت x شد 5. یک راه دیگه هم داره. راه دیگه چه حساب؟ شما 2 به توان x نوشته کنید
32 تجزیه کنیم. 32 تجزیه کنیم به خاطر از اینکه به شکل توان برسانیم. چون رقم اول جفت به سر 2 16 باز به سر 2 8 باز به سر 2 4 2 1. چند بار 2 با علت ضربه؟ 5 بار. پس میشه 2 به توان 5. قاعده که مساوی بود توان رسن مساوی قرار دادیم. x مساوی شده بشن به 5. مثلا قیمت x رو از معادله z بیابید. در همچین سوالات کوشش کنید که یک حد به وجود بیاریم تا در تمام حدود باشه، مشترک باشه. او حد مشترک باز قرارداد بکنید. حالا شما میشه که همین 2 به توان x مثبت 1 نوشته کنیم 2 به توان x ضرب در 2 به توان 1. پس اگر از 2 1 بگیرید x جمع 1 میشه x مثبت 1. پس در اصل سوال تغییر وارد نشده. بعد حد مجهول مشترک که به وجود آوردین بیایم قرارداد کنیم یک حرف مثل y. خب به جای از اینکه y بنویسیم 2 ضرب y میشه 2y. به جای از اینکه y می‌نویسیم دیگه نه کلا به جای از این می‌نویسیم y 8 ضرب y 8y. 320 رو هم که تیر کنیم اون طرف علامه منفی مثبت میشه. این میشه 10y مثل این میشه به 320. چون y رو کار داریم اطراف به 10 تقسیم می‌کنیم. 10 به 10 خلاص میشه. در صورت y مساوی میشه به چند؟ به 32. خب قیمت y شما پیدا کردیم. حالا ما قیمت چی میخوایم؟ ما قیمت x میخوایم. گفته قیمت x از معادله پیدا کنیم. این بحث قرار داد. 2 به توان x مساوی با y. به جای y قیمت میگذاریم 32. 2 به توان x خودی. به جای 32 هم نوشته میکنیم 2 به توان 5. قاعده مساوی توان مساوی قرار دادیم. پس x برابر به چند میشه؟ به 5. به این ترتیب قیمت x دریافت شد. مثلا قیمت x رو از معادله z بیابید. نگاه کنید. میایم قاعده رو کوشش میکنیم یک بسازیم. به جای 25 5 به توان 2 کل به توان x مثبت 1. اگر برعکس کنیم علامه توان تغییر میخوره. توان چون دو عده هر دو عده علامه تغییر میخوره. یعنی اگه منفی باشه مثبت میشه، مثبت باشه منفی میشه. پس اینجا میشه منفی 3x، اینجا میشه چی؟ مثبت 4. علامه تغییر میخوره. این دورم توان 5 به او توان x مثبت 1 ضرب میکنه. 5 خودی رو 2 ضرب x 2x 2 1 به 2 مساوی میشه. قاعده 1 شد. قاعده که 1 شد توان رو مساوی قرار میدیم. 2x مثبت 2 مساوی قرار میدیم به منفی 3x مثبت 4. معادله یک مجهوله شد. قیمت x رو پیدا میکنید. معلوم مجهول میکنید. x ها پیش هم میاریم. 2x منفی 3x به یک طرف میشه مثبت 3x 4 مثبت 2 به دو طرف منفی 2 2x و 3x میشه 5x 2 اطراف با 5 تقسیم کنیم قیمت x پیدا میشه 2 بر 5. همین بعد مثلا در قسمت دو مثال به شما مد نظر گرفتم. یکی این قسمت یکی این قسمت. نفر اول میایم بعد از سوال بپردازیم. 2 به توان x مساوی شده. تیر کنیم اون طرف 3 به توان x. هر قاعده شما مختلف بود، توان شما یکی بود. اولین گزینه‌ای که به فکر شما برسه قیمت صفر رو باید امتحان بکنیم. اگر صفر به جای x قیمت بدیم خب جواب معادله چند میشه؟ همون صفر میشه. به چی دلیل؟ بخاطر که اگر اینجا صفر بگذاریم هر عدد به توان صفر 1 هر عدد به توان صفر 1 1 برابر به 1 دیگه و قیمتی که دو طرف معادله با هم برابر میسازه یا با قیمتی که دو طرف معادله با هم برابر میشه او قیمت میگن چی؟ حل معادله. پس حل از این معادله چنده؟ برای x قیمت صفر بده. در این قسمت قاعده می مثلی میسازیم. این اگر جذب بیری کنیم 3 به توان 1 بر 2 کل به توان چند؟ x مثبت 2. این رو اگر نوشته کنیم به جای اون نوشته کنیم 3 به توان 2 کل به توان x منفی 3. 1 بر 2 را اگر ضرب کنید 1 بر 2 x 1 بر 2 ضرب 2 به 2 خلاص میشه مثبت 1. این اگر به صورت بیاریم علامه توان تغییر میخوره به 1 2 هم که ضرب میشه. پس میشه ضرب کنیم 2x ضرب کنیم 6. ما گفتیم علامه تغییر میخوره. خب این که وقتی به صورت بیه علامه مثبت تغییر میخوره منفی تغییر میخوره مثبت. حالا اینا میشه با هم مساوی قرار بدیم. توانها 1 بر 2x مثبت 1 مساوی قرار بدیم به چند؟ به منفی 2x مثبت 6. خب دو طرف میشه به 2 ضرب کنیم که مخرجا از بین بره. 2 به 2 خلاص میشه x
2 ضرب 1 میشه 2. 2 تا به 4 تا علامه هم منفیه، منفی 4x 2 شیشتام به 12 تا. این منفی 4x بیاریم این طرف علامه منفی مثبت میشه با 1x جمع میشه 5x. این هم تیر کنیم اون طرف علامه مثبت رو بر منفی دیگه 12 کم میشه 10 و 5 که دو طرف رو تقسیم کنیم قیمت x پیدا میشه 2.